حالا باز کن چشاتو. دیدی؟ میگم اول من فکر کردم سورپرایز طلا ملاس. حالا اب نداره. ببین ما یه قرار بیا بذاریم که من در مورد گذشته تو هیچی نپرسم، تو هم در مورد گذشته من. باشه؟ خب باشه نداره. فقط میخوام ببینم گذشته شما تو تونل چیکار می‌کرده. خیلی خب اب نداره. خب اب نداره دیگه، زن شوهریم دیگه. آره. چیزی از هم نباید پنهون داشته باشیم. اصلا. هیچی. باید همه چیزا رو با هم بگیم. ببین هلو انجیری، اگه تو همه زندگی تو داریه بریزی واسه من، خب من نمیخوام چیزی بگم. اون زمان یه لحظه فکر کن، با این چشای شرقی فرق وسط لایتی باز، بعد این پشت موها از بیرون اینجوری نگاه کن، بعد فکر کن یه کاپشن خلبانی، کدوم دختر میتونست مقابل من مقاومت کنه؟